خامنه‌ای که شخصیت حوزه‌ای نیست. خامنه‌ای یک مقدار کم در حوزه بوده که آقای خمینی در سال 56 نجف اشرف آمد و چند ماه نگذشت که به خاطر مسائل اخلاقی، مسائل خلاف عفت، مرحوم آقا بزرگ تهرانی به آقای مرعشی نجفی نامه نوشت که پدر این را بگو که این را از خامنه‌ای را بکش از عراق. آبروی ایران را برد، آبروی طلبه‌های ایرانی را برده. هر روز مثلا چند نفر از این لات‌های عرب این را میبرن. واقعا یک چه عرض کنم خدمت شما، یک کسی که از دین خبر ندارد اما ادعای دانش دین دارد، یعنی روحانیت، مولویای عمری، مولویای شیعه این چنینن که دانش دینی اصلیشان خیلی کمه. یعنی اون درس بخوانن، مطالب دین رو یاد بگیرن، اون خبری نیست از اون، ادعایش هست. اما شارلاتان، نیرنگ باز. خامنه‌ای همین یک نیرنگ، یک حقه.